بسم الله الرحمن الرحیم. این کیس 929 که عبارت از هایپرتروفی کاردیومایوپاتی می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. تاریخچه و سبب مراجعه این مریض برای ما حکایه میکنه که یک جوان 20 ساله می باشه، کدام پست مدیکال هیستوری نداره. مریض متعاقب کاردیاک ارست نزد شما به امرجنسی روم میارن. البته در محل حادثه نزد مریض CPR تطبیق می گردد و بعد از شاک با دفیبریلیتور ریترن آف اسپانتنس سرکولیشن نزد مریض تأمین می گردد، یعنی مریض با نورمال ساینس ریدم بر می گردد. در امرجنسی روم نزد مریض اکوکاردیوگرام صورت می گیره، علائم زایل را نشان می دهد. در اکوکاردیوگرام جوف بطین چپ کوچک، ضخامت ونتریکولار سپتوم بیشتر از 2 سانتی متر می باشه. همچنان مایترال والو به قدام حرکت می نماید که البته تمام این نقاط دلالت بر هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی می نماید. سوال شما است که مریض چطور تداوی می نماید؟ البته نزد از این مریض AICD تطبیق می گرده. مروارید هایی را که دکتر جوان ما درباره هایپرتروفی کاردیومایوپاتی برای ما جمع آوری کرده قرار زایل می باشه. هایپرتروفی کاردیومایوپاتی یک مرض ارثی عضلات قلبی می باشه که متعاقب میوتیشن یک و یا چندین سارکومرجین نزد مریضا دیده میشه. البته به شکل اوتوزومال دومیننت در نسل‌های بعدی انتقال می نماید. اوصاف این مرض عبارت از بزرگ شدن و یا هایپرتروفی عضلات بطینات چپ می باشد. از نقطه نظر سریریات و کلینیکی اشکال متفاوت می داشته باشند. البته این مریضا همراه با اعراض و علائم لفت ونتریکولار اوتفلو ابسترکشن، همچنان کاردیاک سیستولیک و دیاستولیک دیسفانکشن، مایوکاردیال اسکیمیا و مایترال ریگارجیتیشن نزد شما مراجعه می نمایند. دیاستولیک دیسفانکشن معمولا همراه با اسرت‌های تنفسی جدی، خستگی و ارتوپنیا نزد شما مراجعه می کنند. همچنان این مریضا همراه با سینکوپال اپیزود، پرش‌های قلبی، کاردیاک اریتمیا و دردهای صدری به شکل انجینا پیکتوریس نزد شما مراجعه می نمایند. از نقطه نظر معاینات فیزیکی، مریضایی که outflow obstruction می داشته باشند، peripheral pulse و یا نبض از این مریضا معمولا آنی و شدید که به شکل rapid rise و best friends کانتور می داشته باشند. همچنان ضربات ذروه قلب به طرف چپ تیله شده و شدید می باشد. همچنان در نزد از این مریضا ejection systolic murmur به طرف چپ استرنوم شنیده میشه. مریضایی که outflow obstruction نمی داشته باشند معمولا علائم فیزیکی در نزد مریضا کمتر دیده می شود. از نقطه نظر الکتروکاردیوگرام در حدود 5% از این مریضا نورمال EKG می داشته باشند. ابنورمالیتی EKG در نزد از این مریضا بیشتر از 90% واقعات نشان می دهد.
البته معمولا در نزد مریضا increase voltage یعنی left ventricular hypertrophy همچنان mark a T-wave inversion the lateral و precordial lead دیده شده میتونه. همچنان در نزد ازی مریضا left atrial enlargement و deep narrow Q-wave دیده شده میتونه. چه در این مریضی که هایپرتروفی کاردیومایوپاتی می داشته باشه left ventricular hypertrophy inverted T-wave the lateral و همچنان the precordial lead و همچنان left atrial enlargement با وضاحت دیده شده میتونه. اولتر مانیتوری این مریضا کاردیاک اریتمیا یعنی در حدود 46% واقعات SVT، در حدود 43% واقعات پری مچور ventricular contraction، در حدود 26% واقعات نان سستین ویتاک، در حدود 25 تا 30% واقعات AFib و همچنان در نزد از این مریضا پری اکسایتیشن هم دیده شده میتونه. اکوکاردیوگرام در نزد از این مریضا تشخیص کانفرم می نماید. دیفیوز هایپرتروفی ونتریکولار سپتوم همراه با انترال لاترال فری وال در حدود 70 تا 75% واقعات، 10 تا 15% واقعات، بیزال سپتال هایپرتروفی 5% واقعات، کانسنتریک هایپرتروفی و کمتر از 5% واقعات، اپیکال هایپرتروفی و بین 1 تا 2% واقعات هایپرتروفی لاترال وال دیده شده میتونه. البته در اینجا اکوکاردیوگرام یک مریض هایپرتروفی کاردیومایوپاتی را نشان میده. اگر شما توجه کنین رایت ونتریکولار، لفت ونتریکولار، ونتریکولار سپتوم در حدود بیشتر از 3 سانتی متر قطر می داشته باشه. در فور چمبر ویو اکوکاردیوگرام اگر شما توجه کنین اپیکال و همچنان سپتال هایپرتروفی با وضاحت دیده شده میتونه. تشخیص تفریقی مریضای هایپرتروفی کاردیومایوپاتی، کرونیک هایپرتنشن، رایت ونتریکولار هایپرتروفی، امیلویدوز قلبی، اتلتس هارت، فیوکروموسایتوما، مریضایی که همراه با همودیالیز بر مدت‌های طولانی تداوی می‌گردند، فریدریچ اتاکسیا هم در تشخیص تفریقیتان به خاطرتان باید باشد. در این سلاید تشخیص تفریقی هایپرتروفی کاردیومایوپاتی را همراه با اتلتیک هارت برای شما نشان میدهند. معمولا هایپرتروفی در مریضای هایپرتروفی کاردیومایوپاتی در اکوکاردیوگرام اسیمتریک می باشه. همچنان ضخامت وال بالاتر از 15 میلیمتر، لفت اتریال انلارجمنت بالاتر از 4 سانتی متر، لفت ونتریکولار انداستالیک دیامتر کمتر از 4.5 سانتی متر، دیاستالیک دیسفانکشن همیشه در مریضای هایپرتروفی کاردیومایوپاتی دیده میشه. برخلاف در مریضای اتلتیک هارت، کانسنتریک و یا سیمتریک هایپرتروفی وال تکنس کمتر از 1.5 سانتی متر، لفت اتریال انلارجمنت کمتر از 4 سانتی متر، لفت ونتریکولار انداستالیک دیامتر کمتر از 4.5 سانتی متر و دیاستالیک دیسفانکشن معمولا در مریضای اتلتیک هارت دیده نمی شود. مریضایی که همراه با اکوکاردیوگرام به درستی تشخیص شده نمیتونن از کاردیاک MR استفاده میگرده. یعنی کاردیاک MR بیشتر سنسیتیویتی در تشخیص هایپرتروفی کاردیومایوپاتی می داشته باشه. در کاردیاک MR بیشتر increased left ventricular mass index که در حدود 80% سنسیتیو می باشه. یعنی 20% مریضای هایپرتروفی کاردیومایوپاتی معمولاً کاردیاک MRشان ای وصف نشان نمیده. همچنان در تشخیص تفریقی فیزیولوژیک و پاتولوژیک لفت ونتریکولار هایپرتروفی بیشتر سنسیتیو می باشه. که با پور پروگنوسیس در کاردیاک MR می نماید قرار زایل می باشه. اگر که left ventricular mass index بیشتر از 91 گرم پر سکویر متر در مردها و بیشتر از 69 گرم پر سکویر متر در خانم‌ها می باشه، دلالت به پور پروگنوزیس می نماید.
و سنسیتیویتی 100% می داشته باشه. همچنان ضخیم بودن وال ونتریکول اگر بیشتر از 30 mm و یا 3 سانتی متر می باشه اسپسیفیسیتی 91% می داشته باشه که دلالت به پور پروگنوز این مریضا می نماید. همچنان مایوکاردیال اودما با T2 weighted imaging در MR قلبی فوق‌العاده رول عمده در وخامت مرض می داشته باشه. در قسمت انظار مرض باید گفت که اشکال مایلد معمولا نورمال لایف اکسپکتنسی می داشته باشند. وفیات مرض در اشکال شدیدش در کاهلان 1% per year و در اطفال 2% بر هر سال می باشه. البته اختلاطات این مرض شامل مرگ آنی، پروگریسیو هارت فیلر و همچنان کاردیاک اریتمیا و یا AFib می باشه. جمله اختلاطات مرض هارت فیلر در حدود 10 تا 15% واقعات نیویورک هارت اسوسییشن کلاس 3 و کلاس 4 در نزد مریضا دیده شده می دانه. همچنان left ventricular outflow obstruction AFib، diastolic dysfunction، microvascular dysfunction و اسکیمیا هم در جمله اختلاطات هایپرتروفی کاردیومایوپاتی شامل می باشه. شکل پیشرفته هایپرتروفی کاردیومایوپاتی را به نام برنت اوت یاد می نمایند که در حدود 3% واقعات تشکیل داده. معمولا در اکوکاردیوگرام این مریضا همراه با اجکشن فرکشن کمتر از 50% AFib و همچنان دایلیشن left ventricular cavity دیده میشه. البته باید به خاطر داشته باشین که در نزد از این مریضا دیفیوز ترانسمورال سکارینگ و این مریضا معمولاً به پروگریشن به طرف هارت فیلر و همچنان مرگ آنی در نزد از این مریضا 10% در هر سال دیده شده میتونه. در تداوی مریضای هایپرتروفی کاردیومایوپاتی جنرال گایدلاین قرار زایل می باشه. معمولاً اقارب نزدیک و یا فرست دیگری ریلیتیو در نزد از این مریضا اسکرین گردد برای هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی. همچنان اکوکاردیوگرام در اطفال هر سال توصیه می گرده. در کایلان هر 5 سال بعد اکوکاردیوگرام نزد مریضا توصیه می گرده. همچنان در نزد از این مریضا همیشه توصیه می گرده که در سپورت های ثقیل شرکت نکنند. هایدریشن در نزد مریضا همیشه باید تأمین گردد. مرگ آنی در نزد مریضای هایپرتروفی کاردیومایوپاتی دیده میشه. ریسک فاکتور برای مرگ آنی در نزد از این مریضا قرار زایل می باشند. مریضایی که سابقه فامیلی مرگ آنی در نزدشان دیده میشه. همچنان مریضایی که کاردیاک اریتمیا یعنی ویتک و ویفب نزدشان دیده شده می باشه. همچنان مریضایی که هایپرتروفی کاردیومایوپاتی در سن جوانی نزدشان تشخیص می گرده، یعنی در مریضایی که کمتر از 30 سال نزدشان دی تشخیص صورت می گیره. همچنان اکثریت مرگ و میر و مرگ آنی در نزد از این مریضا در اثنای استراحت و همچنان در میدانهای سپورت دیده شده میتونه. انسیدنس مرگ آنی در نزد از این مریضا معمولاً به ضخامت ونتریکولار وال می باشه. البته در محور Y پرسنتیج مرگ آنی و در محور X ضخامت لفت ونتریکولار وال به mm و یا میلیمتر نشان میده. اگر که لفت ونتریکولار وال ضخامت 16 تا 19 میلیمتر باشه معمولا کمتر از 2% واقعات مرگ آنی در نزد مریضا دیده شده می باشه. برخلاف اگر که ضخامت لفت ونتریکولار وال 25 تا 29 میلیمتر باشه معمولا کمتر از 10% از این مریضا مرگ آنی می داشته باشند و اگر بالاتر از 30 میلیمتر ضخامت لفت ونتریکولار وال باشه معمولا در حدود 16% از این مریضا مرگ آنی نشان می دهند.
تداوی داخلی مریضای هایپرتروفیک کاردیومایوپاتی از ادویه استفاده می گرده که نگاتیو آینوتروپیزم می داشته باشه. در او جمله بیتا بلاکر، کلسیم چینل بلاکر و دیزوپیرامید شامل می باشه. البته بیتا بلاکر از های دوسش استفاده شده حرکات قلب در حدود 60 در یک دقیقه نگاه می گرده. همچنان بیتا بلاکر باعث کم شدن کاندکشن و کانترکشن و همچنان بهتر شدن دیاستالیک فیز هم می گردد. مریضایی که هایپرتروفی کاردیومایوپاتی می داشته باشند از کلسیم چینل بلاکر مخصوصاً ویرابامل استفاده می گردد. ویرابامل در نزد از این مریضا تحمل اکسرسایز بهتر می سازه، دردهای صدری مریضا را کم می سازه، مگر باید به خاطرتان باشه مریضایی که سیویر اوتفلو ابسترکشن می داشته باشند با بیتا بلاکر باید احتیاط به خرج داده شود. ادویه سومی که به قسم نگاتیو آینوتروپیک افکت می داشته باشه دیزوپرامید می باشه. البته در حدود 300 تا 600 میلی گرم روزانه اعراض و علائم این مریضا را بهبود می بخشه. البته ساید افکت انتی کولینرژیک می داشته باشه. البته باید به خاطر داشته باشین از دایورتیک امرا با کلسیم چینل بلاکر و همچنان دیزوپیرامید باید احتیاط به خرج داده شود. سرجیکال مایومکتومی در اشکال شدید و پیشرفته که به تداوی فوقانی یعنی تداوی داخل جواب نمی گوید شامل سرجیکال مایومکتومی می باشه. همچنان ترانس آورتیک سپتال مایومکتومی هم نزد از این مریضا صورت گرفته میتونه. ترانس آورتیک سپتال مایومکتومی وفیاتش کمتر از 1% و مورتالتی را در نزد از این مریضا بهتر می سازه. در نزد مریضا از الکل سپتال ابلیشن هم استفاده می گرده. برای از که ما بتانیم ادویه داخله را و یا تداوی داخله را در نزد مریضا اپتیمایز کنیم و از کم شدن حرکات قلبی جلوگیری کنیم نزد مریضا از دوال چمبر پیس میکر هم استفاده می گردد. تیم دکتران برای افغانستان افتخار دارند که در پهلوی شریک ساختن موضوعات تعلیمی جدید با نسل جوان در وطن بایوگرافی پیشگامان طبابت در افغانستان را به معرفی می‌گیرند. ما از فامیل ها و نزدیکان این قهرمانان اصیل افغان خواهشمندیم که سوانح قطاران این بزرگان را با ما شریک سازند تا نسل‌های بعدی از این افتخارات آگاه گردند.